کمتر کسی هست که این سه اسم رو نشنیده باشه: سقراط، افلاطون و ارسطو. سقراط رو به عنوان بنیانگذار فلسفه غرب میشناسند، در حالی که هیچ اثر مکتوبی ازش باقی نمونده. دوستان گرامی سلام، فریال هستم با اولین قسمت از پیکنیک سقراطی. اگر شما به حوزه فلسفه، جامعه شناسی، علوم سیاسی، تاریخ و سایر علوم انسانی علاقه‌مند هستید، با من و مهرشاد همراه باشید. چرا سقراط؟ چرا پیکنیک؟ در مورد سقراط که الهام بخش تعیین اسم این کانال بوده، در این قسمت بیشتر صحبت میکنم. اما حالا چرا پیکنیک؟ مفاهیم حوزه علوم انسانی یه طوریه که خیلی از آدما تا اسمش میاد کمی ازش فاصله میگیرن. اونو کسل کننده، خشک یا شاید خیلی سنگین بدونن. در حالی که علاقه‌مندان به این موضوع میدونن که این دنیا خیلی هم دنیای شیرین و جذابیه. ما هم فکر کردیم که شاید بردن شما به پیکنیک در فضای آزاد و گفتگو، اونم از نوع سقراطیش، براتون جذاب‌تر بشه. هدف نهایی ما، اونطور که از سقراط هم خواهیم شنید، خودکاوی و حفظ احساس کنجکاویه. شاید الان که روزمره داره با سرعت اسکرول کردن محتویات صفحات مجازی به یه سمت دیگه ای میره، دقیقاً وقتش باشه که به یه پیکنیک سقراطی درست و حسابی فکر کنیم. حتی اگر اون پیکنیک صرفاً در ذهن ما اتفاق بیفته، نه در واقعیت. بیشتر از این معطلتون نمی‌کنم. بریم سراغ سقراط. قبل از اینکه من توضیحات در مورد سقراط رو شروع کنم، در مورد منابع شما میتونید به قسمت توضیحات این ویدیو مراجعه کنید. سقراط در سال 469 پیش از میلاد مسیح در شهر آتن متولد شد. پدرش سنگ‌تراش و مادرش ماما بود. شرایط تحصیل سقراط کاملا مهیا بوده و اون در زمینه فلسفه، هندسه و خیلی چیزهای دیگه تحصیل کرده. تا سنین نوجوانیش با پدرش مشغول به شغل سنگ‌تراشی بوده و نهایتاً به عنوان سرباز عازم جنگ پلوپونز میشه و در جنگ با اسپارتا هم حضور غرورآفرینی پیدا میکنه. اصولاً درباره تاب‌آوری سقراط در جنگ، چه از لحاظ تحمل سرما چه از لحاظ تحمل گرسنگی، اطلاعاتی رو ما امروز داریم. وقتی سقراط از جنگ برمیگرده، مشغول به کار دولتی و امور سیاسی میشه. بعد از مرگ پدرش، سقراط ارثیه خیلی بزرگی بهش میرسه که بتونه تمام عمرش با همسرش با اون ارثیه زندگی بکنه. از همینجا هم دیگه رسما سقراط شروع میکنه به وارد میدون شدن و روی مخ جوانای اون موقع آتن رفتن. نهایتاً هم سقراط، اگه به زبان امروزی بگم، به جرم تشویش اذهان عمومی به حکم اعدام محکوم میشه. جزئیات اعدام سقراط رو افلاطون در آپولوژی کامل توضیح داده که من توی این ویدیو به اون موضوع خیلی نمیپردازم. همینطور به جزئیات مسائل سیاسی و زاویه‌ای که سقراط به مسئله دموکراسی هم داشته نمیپردازم و تمرکزم رو فقط و فقط روی فلسفه معرفت شناسی و اخلاق سقراط میذارم. اگر تمایل داشتید بعداً به اون مسائل بپردازم، حتما برامون توی کامنت ها بنویسید. در ابتدای ویدیو گفتیم که از سقراط هیچ نوشته و یا رساله مکتوبی موجود نیست. پس چطوریه که اونو به عنوان بنیانگذار فلسفه میشناسن؟ سقراط خیلی زود مریدان و شاگردانی رو دور خودش جمع میکنه که اطلاعاتی که ما امروز از سقراط داریم توسط این افراد نوشته شده. مثلا افلاطون و کسنوفون. کسنوفون ضمن اینکه رساله هایی رو درباره سقراط نوشته، برای ما ایرانیان هم خیلی مهمه، چون همون مورخیه که سایروپدی یا کوروشنامه رو نوشته که درباره زندگی و شخصیت کوروش بزرگه. سیتسرو راجع به سقراط میگه سقراط فلسفه رو از آسمون‌ها به زمین آورد، وارد خونه‌ها و شهرها کرد و باعث شد که مردم برای اولین بار به مسائلی مثل اخلاق، اینکه چی خوبه یا چی بده، فکر بکنن. گفتیم سقراط مطالعاتش روی فلسفه و علوم دیگه خیلی زیاد بود. بنابراین سقراط فلسفه پیش از خودش رو میشناخت. قبل از سقراط فلاسفه‌ای که ما اونها رو پیش سقراطیان میشناسیم، بیشتر تمرکزشون روی پدیده هستی، جهان اطراف، کهکشان‌ها، پیدایش و سرچشمه جهان و از این دست افکار بوده. در مورد اینها که سقراط به این نتیجه رسیده بود که اصلاً این سبک از افکار
فایده چندانی برای امروز ما انسان‌ها نداره. نظرش بر این بود که تمرکزمون باید روی خود انسان به عنوان پدیده باشه، یعنی جذابترین چیز براش خود انسان بود و مفاهیمی مثل اخلاق، نیکی، بدی، فضیلت، عدالت و جسارت. از طرف دیگه عده‌ای بودن که به مسائل اخلاقی هم میپرداختن. اونا سوفسطائیان یا سوفیست ها بودن. اکثر اینجور افراد و وکلایی بودن که تو شهر آتن زندگی میکردن و تمام فکر و ذکرشون این بود که توی بحث ها و جدل ها پیروز باشن. مشکل سقراط با اینا در نوع نگاهشون به مسائل بود. اینها از نظر سقراط هدفشون صرفاً برنده شدن تو بحث بود، نه رسیدن به حقیقت و آگاهی. کلمه سفسطه هم اگر بهش مراجعه بکنید از همین کلمه عبارت سوفیست ها و سوفسطائیان میاد. سوفیست ها یه همه چی نسبیه دستشون گرفته بودن و خلاصه میگفتن همه این عبارات خوبی و بدی و عدالت و اینا همه چی نسبیه، چون بسته به موضوع بحثشون باید میتونستن اینو تغییرش بدن. این نوع نگاه اگرچه در بعضی زمینه‌ها صدق میکنه، اما در مسائل اخلاق از دید سقراط کارو خیلی سخت میکرد. برای سقراط عبارات اخلاقی یه امر مطلق هستن، در حالی که برای سوفیستا این امر نسبی هستن. یعنی خوبی همه جا یه معنی رو میده، نه اینکه توی آتن یه معنی رو بده و توی تهران یک معنی دیگر رو بده. در مورد بحث نسبی بودن مسائل اخلاقی این نکته کلیدی رو یادتون باشه و حضور ذهن داشته باشید توی بحث با افرادی که همیشه میگن همه چیز نسبیه، حتما این رو عنوان کنید. خب ببینیم که جمله بندی این داستان به چه صورته و چجوری سقراط به این نتیجه گیری شناخت شناسی و اخلاقی خودش میرسه که با همدیگه ادغام شدن. سقراط میگه تنها زندگی ارزشمند زندگی خوبه. من فقط در صورتی میتونم زندگی خوبی داشته باشم که بدونم معنی خوب و بد چیه. خوبی و بدی نسبی نیستن، بلکه مطلق هستن. یعنی فقط با پرسشگری و قضاوت میشه قابل تشخیص باشن. به همین ترتیب شناخت و اخلاق با همدیگه مرتبط هستن. یک زندگی بدون ارزیابی یک زندگی جاهلانه و بی اخلاقه. بنابراین نتیجه گیری که میکنه اینه که زندگی بدون خودکاوی فاقد ارزش زیستنه. به متد سقراط متد گفتگو محور یا دیالکتیک هم میگن. حالا این دیالکتیک خیلی کلمه دهن پرکنیه و در طول فلسفه زیاد به کار میره. همینطور وقتی ما به هگل برسیم هم بیشتر در موردش صحبت خواهیم کرد. حالا ببینیم تو کانتکست سقراط این به چه معناست. سقراط همونطور که گفتیم با یک نفر وارد بحث میشده. شروع صحبتش هم این جمله معروف دانم که هیچ ندانم بوده. یعنی به طرف القا میکرده که چیزی نمیدونه و با گفته طرف اول همراستا می شده و بعد ازش چند تا سوال می پرسیده. اینجا بوده که طرف می افتاده تو تله. بعد از اون سوالات هم طرف نهایتاً به یک تناقض با گفته خودش می رسیده و می دیده که بله فقط فکر می کرده که می دونه. یعنی با این روش با یک تیر چند تا نشون می زده. هم طرف مقابل رو از اشتباه در می آورده و متوجهش می کرده که اون قدری هم که فکر می کنه موضوع آسون نیست و متوجه نشده، هم خودش تو این گفتگوها چیز جدیدی متوجه می شده و هم تواضع داشتن رو به طرف مقابل یادآوری می کرده. یعنی از یک تواضع ساده که من هیچی نمیدونم به این نتیجه گیری می رسیده که خب حالا یه چیزهایی در مورد اینکه چیزی نمیدونم فهمیدم و این خودش یه شروع خوبه. در واقع از همین تواضع که معرفت شناسی و اخلاق سقراط شکل میگیره، با یک گفتگوی ساده، با یک پرسشگری ساده. فایده این گفتگوهای سقراطی به قدری زیاده که توی زندگی روزمره هم ما میتونیم امتحان بکنیم و ببینیم که چقدر این گفتگوها از مونولوگ‌های درونی و افکار فلسفی درونی ما پرفایده تره و ما رو زودتر به یک نتیجه میرسونه. تصور کنید که چقدر با مبنای صحیح پیش بردن یک بحث، یعنی شروع از نقطه صفر که نمیدونم تا آخر بحث که دو طرف به جمع‌بندی همه چیزهایی که نهایتاً تو خود بحث متوجه شدن میرسن، چه اتفاق عجیب و جذابی در درون آدم ممکنه بیفته. برای شروع توی کامنت ها بنویسید که نظرتون راجع به جامعه ایرانی، ما ایرانی ها به طور کلی، با موضوع تواضع چیه؟ اگر ما هم بحث‌ها و گفتگوهامون رو با جمله میدونم که چیزی نمیدونم شروع بکنیم، به نظر شما این چه تأثیری در اجتماع و زندگی فردی ما ممکنه بذاره؟ بریم سراغ یک مثال درباره خدایان.
از اون مثال هایی که آخرش کار دست سقراط میده. سوال: آیا فکر میکنی خدایان همه چیز را میدانند؟ جواب: بله، چون آنها خدایانند. سوال: آیا بعضی از خدایان با نظرات یکدیگر مخالفند؟ جواب: بله، مسلماً آنها دائما در جدال با یکدیگرند. سوال: آیا آنها بر سر درستی و راستی هم با هم در جدالند؟ جواب: بله، فکر میکنم همینطور باشد. سوال: پس خدایان میتوانند مرتکب خطا شوند؟ جواب: بله، فکر میکنم همینطور باشد. نتیجه: پس خدایان نمیتوانند همه چیز را بدانند. توجه داشته باشید شروع سوال اینجا بود که آیا فکر میکنی خدایان همه چیز را میدانند و نتیجه گیری این شد که پس خدایان نمیتوانند همه چیز را بدانند. در واقع اون ادعا رد شد. درباره حقیقت نظر سقراط این بود که آدم‌ها پشت یک سری چهره فیک قایم شدن، به قول امروزی گفتن. یعنی خودشون هم نمیدونن دقیقاً مفاهیم چه معنایی دارن. برای همین یک سری ادعا میکنن و اون ادعا واقعیت نداره، حتی اگر اینو توی یه فن بیان خیلی خوشگل قایمش بکنن. این موضوع رو هم با چند تا سوال خیلی ساده پیدا میکرد. جالبه بدونید که سقراط خودش رو به یک ماما تشبیه میکرده، یعنی میگفته من در زایمان افکار و ایده ها به آدم ها کمک میکنم. این حتما تأثیریه که سقراط از شغل مادرش که اون هم ماما بوده گرفته و به نظر من خیلی تفسیر قشنگیه. باید در نظر بگیریم که سقراط اگرچه خودش رو نادون میدونسته یا حداقل تا این حد تواضع داشته، اما از بیرون اونو به چشم یک خردمند بزرگ میدیدن. حتی اونهایی هم که از سقراط خوششون نمی اومده به خاطر احساس ضعفی بوده که در مورد خودشون حس میکردن. اون درخت پربار و متواضع که سرش خمیده بود در حین این اخلاقش با تندی خاصی اونها رو سوال پیچ میکرد و حتی توی دادگاه خودش هم دست از این کار بر نداشت. با این اخلاقش سقراط تا حدی هم دشمن تراشی کرده بود، چون بعضی‌ها باور داشتن که سقراط خودش میدونه و این تواضع در واقع ساختگیه و جهت تمسخر دیگران. زندگی بدون خودکاوی ارزش زیستن نداره. احتمالاً این همون دلیلیه که سقراط با اینکه میتونست فرار بکنه یا اظهار پشیمونی بکنه، ترجیح داد جام شوکران رو سر بکشه. اظهار پشیمونی و یا فرار باعث میشد که سقراط همون پرنسیپ‌های خودش رو هم زیر پا بذاره و شاید امروز اصلاً برای ما اعتباری که الان داره رو پیدا نمی‌کرد. خب به پایان اولین ویدیومون رسیدیم. امیدوارم که تا اینجا لذت برده باشید. لطفاً حتما نظرهای خودتون رو برامون بنویسید تا بتونیم اونا رو در ویدیوهای بعدی جبران کنیم. و اما یک سوال آخر در مورد موضوع خوبی و بدی، اینکه مطلق هستن و یا نسبی. در این مورد هم خوشحال میشم نظرات شما رو بدونم. شاید الان که تقریبا 3000 سال از دوران سقراط میگذره جالب باشه بدونیم که الان مفاهیمی مثل خوبی و بدی، فضیلت، عدالت، جسارت، اینها چقدر نسبی و چقدر مطلق هستن. و خلاصه این که اگر بخوام این ویدیو رو فقط توی یک جمله خلاصه کنم، زندگی بدون خودکاوی فاقد ارزش زیستنه. وقت خوش.